تو قسمت‌های قبل راجع به نحوه ترسیم و تصحیح اجزا تو پنجره گوگل مپس تو نرم افزار CSD مپ یه توضیحات رو ارائه کردیم. حالا از این قسمت به بعد میخوایم راجع به قابلیت‌های کاربردی این محیط صحبت کنیم. یکی از مهمترین قابلیت‌های کاربردی تو نرم افزار CSD مپ و توی این محیط تهیه نقشه‌های یا تهیه عکس از نقشه‌های گوگل مپسه. همونطور که میدونین خیلی از شرکت‌های حالا مشاور پیمانکار و خیلی از کاربرا نیاز دارن که عکس‌های گوگل رو توی نقشه قرار بدن. حالا اجازه بدین من قبل از که وارد جزئیات نحوه کار بشم اول چند تا فایل رو براتون نمونه باز کنم. این نمونه ای از یه منطقه فکر میکنم نزدیکی های پتروشیمی عراقه یا اصلا پتروشیمی عراقه که نقشه های در واقع عکسایی از گوگل توی نقشه اومده و از بدید من اینو یه ذره این صفحه رو بزرگ کنم و فکر میکنم با زوم 19 ساخته شده. حالا میتونم الان چک کنم اینو، یه دیستنس اگه بگیرم برای هر عکس این دیستنس 202 متره. بله این زوم 19 بوده. چند تا مطلب تو همین ابتدا من توضیح بدم راجع بهش که البته مشهودم هست. اول از همه همونطور که میدونین هر کدوم از این عکس ها با توجه به سیستم تصویر توی مختصات خاصی نشستن و یعنی معمولا این کار انجام میشه. کسانی که تا حالا عکسایی رو از گوگل آوردن توی نقشه ها نشوندن میدونن که به هر حال یه عکس باید بیاد توی مختصاتی بشینه و اصطلاحا مختصاتی بشه. نکته‌ای که هست اینه که تمامی این عکس‌ها، یعنی هر کدوم از این تک عکس‌ها که الان شما دارین میبینین، که البته اگه کاربر بخواد حالا میتونه محدوده این عکس‌ها رو هم حذف کنه حالا یا نشون بده. اونم از بدین توی منوی آپشنز مورد دراینگ ستینگز اگر کاربر کلید هاید مپ باندری و اجازه بدیم من اوپک مپ آبجکتس هم بزنم که حالا اینا رو توضیحاتشو بعدها تو قسمت‌های بعدی میدیم. این در واقع حالتیه که شما دیگه الان اون باندری هر عکس رو نمیبینید و به صورت در واقع مثل یه عکس شده. اما در حقیقت عکس های ریزی هستن، تیکه تیکه بودن که پهلوی همدیگه نشسته بودن. البته هر کدوم از این عکس ها هم تو دیدین یه طول و عرض 200 متر در 100 خورده متری داشتن. اجازه بدیم من اون باندری عکس رو هم دوباره ظاهر کنم چون میخوام حالا این اوپک رو بذاریم بمونه ولی اون هاید مپ باندری رو برمیداریم، یه ریجنریت هم میکنیم. ببینید هر کدوم از این عکس ها عمل مختصاتی شدن رو نرم افزار خودش انجام میده. یعنی کاربر، حالا نشون میدیم توی این قسمت یا قسمت های بعد، که تنها کاری که کاربر میکنه اینه که یه سری سل رو انتخاب میکنه از اون مجموعه عکس بزرگتری که هست مال کل منطقه، که حالا کل منطقه برای مثال تو اینجا این قسمت بوده. حالا من میتونم کلا اینجا رو بیارم و این یه تیکرم زوم کنم و حالا این کلیدم بزنم. فرض کنید این عکس بزرگتر بوده که حالا سل بندی میشه و کاربر یه سری سل ها رو فقط روش کلیک میکنه و اون سل هایی رو که کلیک میکنه نرم افزار در اون زوم مورد نظر کاربر اون عکس ها رو از نقشه های گوگل استخراج میکنه، مختصاتی میکنه و خودش به طور اتوماتیک توی محلی که لازمه میشونه. نکته دومی که توی این عکس ها مشهوده دقت عکس هاست. ببینید شما فرض کنید الان این جاده یا حالا حتی این
اینجا فرض کنید سله‌ای که هست، یا حالا این سقف، شما این لبه این سقف رو نگاه بکنید از عکس بالا به عکس پایین و حتی اینجا کاملا مشهوده، چون از عکسی که از چپ و راست رفته این خطا بر هم منطبقه. معمولا شما، یعنی اونهایی که عکسایی رو گذاشتن و این کار رو انجام دادن میدونن که همپوشانی عکس‌ها به گونه‌ای که، یا منطبق کردن عکس‌ها به گونه‌ای که اگه چند عکس رو پهلوی هم بشونین به این ترتیبی که اگه راست و چپ عکس رو درست کنیم بالا پایین عکس‌ها خراب میشه. این کار رو کاربرایی که این کارو کردن توی حالا کارهای معمولی که انجام دادن اینو قطعا دیدن. ولی شما الان نحوه نشستن این عکس‌ها کنار همدیگه رو میبینین که تمامی عکس‌ها درست سر جاشون قرار گرفتن. مطلب سومی که توی این باز نحوه کار مشخصه، که حالا اجازه بدیم من پنجره گوگل مپس رو باز کنم. ببینین هدف این بوده که برای مثال این دوتا جاده و حالا این قسمت عکسای ازش تهیه بشه. خب این قسمت ها تو همون زوم، خب این قسمت ها یه عکسایی رو ایجاد میکنه که در واقع کاربر این امکان رو داره که بیاد فقط اون قسمت هایی رو که میخواد عکساشو تهیه کنه و نیاز نباشه کل این منطقه حالا به صورت یک عکس یا به صورت چندین عکس ساخته بشه. توجه کنید که اگر تمام این منطقه بخواد به صورت یک عکس فقط مدل بشه قطعا رزولوشن پایین میاد، حتی اگر شما تو زوم های بالا کار کنید. و اگر هم بخواد چندین عکس باشه، مثل این حالت که عکس های کوچیک کوچیکه، به هر حال قسمت هایی که نیاز نیست اینها هم حجم بحث دانلود داره، هم اینکه خود فایل سنگین میشه و موقع اوپن کردن و کلا هندل کردن فایل کار سخت میشه. به هر حال باز کاربرهایی که کار کردن دیدن که در حالتی که فایل ها خیلی سنگینن، مثلا شما فرض کنید 1000 عکس رو تو پروژه میارین، حتی زمانی که این عکس ها رو به نرم افزار اتوکد انتقال میدین، اتوکد به خاطر محدودیت حافظه رزولوشن عکس ها رو به طور اتوماتیک پایین میاره و این مسئله تو چاپ هم منعکس میشه. اینکه شما بتونید فقط اون قسمتی رو که مد نظرتونه انتخاب کنید و لازم نباشه یه عکس بزرگ بسازید و یا تمام عکس‌ها رو بسازید، ولی اون عکس‌ها با عکسایی که ساخته میشه با دقت بالا و با رزولوشن بالا باشه، این هم یکی از در واقع مطالب مهمیه که توی نحوه ساختن عکس‌ها تو نرم افزار CSD مپ کاربر میتونه انجام بده. حالا اجازه بدید من چند فایل دیگه به عنوان سامپل هم باز کنم. یه فایل اینجا هست به نام Project Safe 1. این فایل یه فایل سبکتری البته، منتها این مثال برای این بوده که نشون بدیم که در واقع حالت نقشه در پنجره گوگل برای گرفتن این عکس ها، اگه شما الان کلید شیفت رو بگیریم و دکمه سمت راست ماوس رو بزنیم میبینین که نوشته شده مپ تایپ ترین. در حالتی که تو گوگل نقشه به صورت ترین هست، تو زوم های بالا مثل این زوم خطوط تراز و توپوگرافی رو گوگل نشون میده و همین خطوط تراز و توپوگرافی میتونه حداقل برای کاربر، البته خیلی مشهود نیست ولی توی حالتهایی میتونه قابل استفاده باشه، به خصوص اگه چاپ بشه که در واقع کاربر بتونه خطوط تراز توپوگرافی رو ارتفاعاتش هم ببینه و این رو از نقشه‌های گوگل گرفته باشه. همینطور که دقت میکنیم باز اینجا مشخصه که در واقع عکس‌ها به نوعی نشستن که خطوط تراز توپوگرافی ها دقیقاً از عکسی به عکس دیگه درست منطبق هستن. حالا اینجا یه نمونه عکس چپ و راست بود، این یه نمونه از حالت عکس بالا به پایینه.
یه فایل دیگه هم حالا به عنوان سمپل اینم یه فایل دیگه است که حالا باز هم اینجا شما میتونین ببینین که یه مسیری بوده و این مسیر رو فقط اون قسمت از عکسایی که لازم بوده ساخته شده. دقت عکس‌ها و رزولوشن عکس‌ها خیلی بالاست و در این حال اگه دقت کنین ما یه آبجکتی هم اینجا ترسیم شده که حالا اجازه بدید من یه آن thickness این آبجکت رو برگردونم از 0.5 و بریم توی پنجره گوگل مپس. این اون آبجکته. این آبجکت رو ما تو اینجا ترسیم کردیم تو پنجره گوگل مپس. حالا با رنگ صورتی بوده اول، بعد انتقالش دادیم توی محیط اصلی نرم افزار با استفاده از کلید اکسپورت و یه بار هم همون آبجکت رو با رنگ صورتی که ترسیم شده بوده به عنوان عکس فرستادیم. حالا اجازه بدید من تیکنس اینو دوباره نیم بکنم. این کار برای این بوده در واقع که نشون بدیم این خط سبز خطی که با توجه به مختصات ترسیم شده، این خط صورتی خطی که از روی عکس اومده. اینجا هم کاربر میتونه دقت کار رو ببینه و حالا البته ما یه عکسی رو از قرار اینجا جا انداختیم. حالا توی این قسمت و قسمت های بعدی در حین ساختن عکس ها و گرفتن عکس ها از گوگل خدمتتون توضیح میدم که چطور میتونه کاربر به سادگی این عکس رو که حالا جا افتاده همین یه عکس رو با همین اندازه بسازه.